تنها روزه و نماز عبادت نیست، صادق بودن هم عبادت است. کوکای دیگه خدا ببخشیشه. چی میگی؟ سمبوسه و جرمن رول میگن اونو. سمبوسه، جرمن رول، جرمن رول. جرمن رول. نگفتی حالا صاحب سخت است دیگه وقت. روزه میگیری؟ نه روزه ما واجب نشده. چی میگی؟ چند سال هستی؟ اینقدر نگفتم دیگه. ها؟ با خیر ببینی. خدا کمت نکنه، بخیر باشی. سر زنده باشه، کلاه بسیاره. کلاه بسیار. ان شاء الله یک روز باز خاط سر خوردیم که شب. ان شاء الله بخیر باشی. نه نامزاد شدی؟ بله خدا شکر. والله قیصر تو شیرینی چپا شده. ما 3 نفر همیشه کلا میخوریم دیگه، توکل ما به خدا، هم انرژی شو، هم غذای مکمل است. یگان نفر هست که در گرفته. در گرفتگی زیاد است. یکی جور شد کپی و کپی ما را جور کرد. قرآن بر خوب کنه بسیار استایلت برآمد. استایلم برآمد. استایلت برآمد. بسم الله الرحمن الرحیم. هموطنان عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. روزه‌داران نهایت گران قدر که تا این لحظه روزه گرفتین و فعلا هم منتظر آذان هستین تا صدای آذان به گوشتان برسه و افطار بکنین. امروز روز 3 ماه مبارک رمضان است و امروز هم خوشحال هستم که خداوند یک روز به عمر ما اضافه کرد و در روز 3 ماه مبارک رمضان همچنان در خدمت شما هستیم. میدانم که کمک آدم بی‌حوصله میشه، من نمیشم، منتها بعضی ها را میگم که کت ما سر میخورن بی‌حوصله میباشن، ولی باز نزدیک افطار دیگه کوشش بکنین که بسیار وقت اساس می باشه. هر آن گپی که در دل دارین در وقت نماز ادا کردین پیش از او نیت بکنین، پیش از اینکه افطار میکنین خیلی خوب است. شما باور بکنین که هر قدر با حوصله باشین اما قدر ثوابتان وزنش زیاد میشه. به هر صورت تنها روزه و نماز عبادت نیست، صادق بودن هم عبادت است. همین که صادق باشیم، علیم باشیم، بردبار باشیم، هم یک نوع عبادت است. در خدمت شما هستیم. امروزم در این گزارش ویژه افطار در وطن ما آمدیم به سینمای پامیر یا هم سینما پامیر بگویم. در پشت سر ما این بلند منزل تاریخی را که میبینین، این نمایانگر از این است که ما در سینما پامیر هستیم. هر کسی که بلد نباشه وقت این بلند منزل میبینه دیگه بدون شک میدانه که اینجا سینمای پامیر است. به هر صورت بعضی از دوستا مرا گفت که یگان پیامکای رسیده بود که گفتن افطاری و روی سرک و همین گزارش ساختن یگان گپکای رسیده بود. دیم ما از فرهنگی که داریم از او فرهنگ ما چشم پوشی نکنیم. خیلی از کشورهای دیگه هستن که این کشورها از خود بازارهای متفاوت داره. این بازارهای متفاوتشان غذاهای متنوع است. مردم در اونجا افطار میکنن، در پیش مسجدها، در بعض بازارهایی که مثلا از ما در افغانستان مثل سر زیرزمینی، فروشگاه، سینما پامیر، سرای شمالی، این جایا هست. هوا در این روزا یک دفعه هفته‌ای میشه، یک دفعه بارانی، یک دفعه هم شمال میباشه. ما هم دیگه حیران ماندیم که چی بپوشیم. منتها خیلی هوای خوشایند است. بیاییم که مت قصه کده بریم، فرصت هم کم مانده برای وقت آذان و بعضی کسا جور هستی؟ خیر جور خیر خیر هستی؟ الله حافظ خیر شکر څنګه ده روژه سره څنګه ولا خدای تیریږي گزاره کوو تیریږي شکر تاثیر کوي نو ولا تاثیر خو په موږ پدې کې چې کار د کنه چې کار نه وزګا پروت په خلکو تاثیر نه کوي. څنګه د روژې میاشتې کار شته کنه؟ ولا خدای گزاره کوي شکر کله وی کله بنئ او دا راځي کاروبار د کله وی کله بنئ ولا ناراضي شکر روژه نیسه کنه؟ نه به مونږ خو تر څونه د پرسواړی یو کنه روژه نه لري ولې نه لرو ما مونږ خو ګپ لګو تاسو سره
من خیر است. من خیر است. بیاییم که بریم بیشتر ما شما. نام خدا نسبت به 2-3 روز قبل خوبتر شده وضعیت. یعنی ما یک رقم شده بودم امروز رشاد گفتیم او بچه ای رمضان یک رقم به مزه است رفیقا یندی والا کسایی که ما مسائل که از قسم میکردیم گپ میزدیم کم هستن. گفته شش نکو 1-2 روز رخصتی و جمعه و اینا آمده یکی روزای اول رمضان نابلد میباشن هستن تشویش نکن. به هر صورت بیاییم که بریم در این قسمت رفیقایی که بولانی فروشی میکنن در اینجا مثل پارسال هستن خوشبختانه اینجا و یک کاکایی که قبلا در اونجا می بود. بیاییم که بریم امو طرف. ما خبر از امو را میخوایم بگیرم که آیا است یا نه کاکای مرغ فروش. تکیه خانه امید چنده والا شما تصویرش میبینین در عقب ما. سلام علیکم آقا، خوب هستی؟ صحتت خوب است؟ جانک جور است؟ جور است. و خیر هستی؟ فامیلا مگه خوب است؟ تشکر. قربانت شم. اول خب پیش از این که بگویم امروز رمضان چطور هستی؟ امی کاکای مرغ فروش که اینجا بود امو کجا است؟ کاکای دیگه خدا ببخشیشه. چی میگی؟ همینجا که مرغ فروشی میکرد همینجا در جای تو بود؟ جدی میگی؟ وی دروغ میگم در رمضان که دروغ میگه. من میگم شوخی میکنی خیلی یگام تو را میگه خدا ببخشش در زندگی خدا ببخشش. نه بو که مرده و زنده را خدا ببخشه. تنهایی که چیز نیست. نامش هم یادم رفته بود. نامش چی بود؟ حاجی سیدا محمد. حاجی سیدا محمد. همون فوت کرد. شعر سعدی را دوست از چند کشور قبول کرده غیر افغانستان که آدمی اعضای یکدیگر خلوز در سر دروازه سازمان ملل. خدا ببخشش. والله ما 1 سال پیش که تشم اینجا گپ زدم. بودی نه وقتی که گپ زدم؟ همینجا قصه کردیم. یادم میاد که یک شعرم گفت برای ما بنی آدم اعضای یک دیگرن که در آفرینش ز یک جوهرن. یاد دست میشه؟ بله. چی کدام مریضی داشت؟ نه خب وقتش پوره شد دیگه. گپ سر وقت است دیگه. سن و سالش هم دیگه زیاد بود. بله. خدا مغفرتش کنه. والا جگرخون شدم. خیلی جگرخون شدم. سعی کو ما در اول روزه گفتم، در روز اول گفتم بیایم چقدر خوب است مهربان باشیم، صادق باشیم، توبه کنیم، عبادت کنیم. سری عمر یک لحظه اعتبار نیست. نه این مثال در پالی این کاکای ما که فوت کرد خدا چقدر کسای دیگه از این دنیا از پارسال تا بعد داره است و خود معلوم داره دقیقش اعتبار نداره. فهمیدی؟ دقیقش. حالا ما چی سر خود اعتبار داریم؟ خانه میریم یا نمیریم؟ جور میریم نمیریم؟ خیر به هر صورت خودت چطور هستی امروز روزه؟ تشکر. خوش میگذره؟ بله. چطور بود امروز از کارت راضی هستی؟ چیز مرغ سودا کردی نکردی؟ باز جالب است که در جای امو کاکا خودت کاره امو کاره. چیزی که اول از طرف از او باشد اونمو است. بشک به خیر باشی. نه معلوم میشه نام خدا که اما تو بسیار نرمال گپ میزنی. یک تعداد دیگه است که باز یک رقم گپ میزنه معلوم میشه که او رو سرش روزه تاثیر کرد. نه او ور خطا میشه. فکرش شد ور خطا میشه. حالا اکثریت زیر تاثیر که رفت تاثیر نمیره. نه چی گفته سر زیر تاثیر برو؟ گفته زیر تاثیر بریم. خیلی ببینیم تو کاش که کلا که تو را برو باجه رفت. نه بخیر باشی. قربانت شم. بسیار تشکر. خوش شدم خبرت گرفتم. خیره خدا خودت عمر دراز بده. کاکای ما را خدا ببخش. کل گیره عمر دراز بده. نه عمر چی بده؟ با ایمان بده. با عزت و با ایمان. بشه. ای که عمر دراز بده که به فایده او بدت میخوره. نه که کلش دمی هر رقم موضوعات در زندگی آدم باشه که خوش تیر نشه چی کنی؟ عمر با ایمان بده.
با عزت باشید. تشکر آقا. بسیار تشکر. عمر چقدر کوتاست؟ خیلی جگرخون شدم. بر صورت خدا مغفرتش کن. من یک کوشش میکنم که اگر امکان داشت باز در جریان گزارش یک کوتاه یک گوشه مصاحبه را که پارسال همراه امی کاکای مرفروش داشتیم باز همراه شما شریک میسازم. بریم طرف هم رفیق ما که پارسالم همینجا بودن، آل امسال هم هستن. السلام علیکم. السلام لالا، خوب هستی؟ چی حال داری؟ سر خوب است؟ بخیر هستی؟ جانک جور است؟ بیشتر رشاد گفت پرسان مارکت گفتم بریم یک چکر خبرشان میگیریم. خیرتی است ان شاء الله؟ جور هستی دیگه؟ خیرت. جانک جوره. تو را غرض ندارم. تو در کار میباشی که اونم کل داد حساب کتاب اینم 10 دقیقه کلی سر سرمایه پیش او بیاد رسانی. کل سر سرمایه پیش از اونموس. امی 10 دقیقه افطار کل کار اینم هموطنای ماست. ما در وقت میایم که باز خدای ناخواسته نشه که مزاحم کار از یا شیم، باز ما هم جگرخون میشم. فقط همه قبوگ خوب هستی، جور هستی و طرف سعی که باز دیگه مصرف کار بخیر باشی. اینم قرار کار داشتم. دو دیگه فقط هم اونم پکوره کار انداخته برو. امسال چی است؟ امسال هم پکوره جور میکنی تن. خب این جگان چیزای دیگه هم هست. سمبوسا و جرمندول میگن اونانی. سمبوسا، جرمن رول. زبان آدم در این تایم رک میشه یک رقم. وقت آخری سنه. بخیر باشی. چطور بود امروز؟ مزه چطور بود؟ حالا رسیدم چند روز دیگه شما نبودی، کجا بوده؟ خیر لالا، یک روز غیر حاضرتان بودیم. هم یک روز غیر حاضر. یک دین روز نبودیم. خب 2 روز دیگه شب در رخصتی بودی. روز جمعه را امی نامت هم یادم رفت. محمد صبور. صبور جان. سکت صبور جانشان پارسال هم دمینجا دیدیم منتها او روز یک سر زدیم امی طرف نبودن. صبور جان از پارسال تا به امسال چی تغییرات آمده در کار در زندگی؟ هیچ کدام تغییراتی نمیده غیر بدر جگرخونی هیچ. نه تو والا که دیگه یک خبر خوشم خب بگو یک خوبی شاید اقل بگو که باز 100% خوشی سوالا. بازه تو رام نشه که در ما جگرخون بریم. نه خدا نکنه که جگرخون میره لالا. نه ان از پارسال که خوشبختی است، بدبختی نیست. بخیر باشیم. یک چیز دیگه هم از پارسال تا به امسال راستی پارسال پرسان کرده بودم نه آرسی هم کرده بودی جانا. اولادا زیاد نشده؟ نه لالا وقت از این نیست که بدر بیر بارک فامیل از یافته. راست میگه. عالم خدا که نان بتیم بسیار است. یا کلان مگه ما تا نمیگم با من نه اون آدم یکم دفعه میگه. چی میگه و آدم میگه خدا ما رو چرا کم نان بتیم قولاد چطور نان بتیم خود دیگه نچشیده. بخیر باشید. بسیار تشکر. خوش شدم خبرتان گرفتم. در کارتان برکت. شکر که میبینمتان. والا بیشتر قصه کاکای مرغ فروش خدا ببخشش. بیخی یک رقم جگرخون شده. بسیار تشکر. بخیر باشید. کاکای چطور هستی؟ خوب هستی. جانک جورت. بخیر هستی؟ شکر. چند روز روزه را گرفتی؟ والا این 2 روز میکنه که بخیر رضای خود پروردگار. من یک نفر گفت اگر پرسان اگر گفتی که چند روزه نه اگر گفت که حالا خو 3 روز شده باز پرسان گفت که چند ساعت شده؟ این دیگه چند ساعت؟ چلی 4 نگفتی حالا صاحب سخت است در این وقت؟ نه خب یک ذره یک فکرها دیگه در این وقت بسیار چی می باشه؟ 24 ساعت 24 ساعت 48 ساعت 2 روز تیر شده این روز سیوم از دیگه. بیا بخیر توکل به خدا. بخیر باشی. چی کاروبار؟ والا به این کراچوانی است. کراچوانی کو کار بار. خب افطار چرا در خانه نمیکنی؟ افطار در خانه چرا نه؟ والا دیگه تا افطار که ایده 40 ستونه چی رقم افطار میگی؟ تا کجا میرسی دیگه خو یک ذره سمبوسه میگیری؟ دیگه تا کجا برسی؟ ما را نه یک ذره چٹنی بده ما را نه. تشکر کاکای بخیر باشی. تشکر. تشکر. خب آذان است؟ خب آذان دادن از همین
پیش از همی که افطار میکنین هر چی که در دل دارین از خداوند بخواین، دربارش کلام است. خداوند روزه و نماز همه ما را به دربارش قبول کنه. بگردان. چی بود دکتر بچه؟ چند تا خود؟ در اینجا یک چهره این بچه به ما آشناست. چطور هستی؟ جان جور است؟ و خیر هستی؟ این هستی؟ نام چی هست؟ مشتبه. مشتبه جان. رشاد مشتبه رو شناختی؟ مشتبه تو پارسالم بودی؟ همیشه که آمده این دیده بودیم نه؟ خواه مشتبه حالا چی آوردی؟ قیماق. به سودا کردن قیماق؟ وای نام خدا. امی کراچی کلان از خودت است؟ از پدر من. خواه از پدرت است؟ بیادرت؟ خود تام کمکی میگی کمکی میگی کدش کمک کنی؟ خب حالا امروز چقدر سودا کردی؟ 2005 شده. او بیشکت است بابا چه ما 2000 در چند ماه پیدا میکنی؟ میگه در 3 ماه تو در 1 روز پیدا کردی. بیشک چطور از این کار امروز راضی هستی؟ خوش هستی؟ خوب صحیح شده دیگه. خب شکر بخیر باشیم. یک چیز دیگه رو ما بگو، روزه میگیری؟ نه نظر رضایت ما واجب نشده. چی میگی چند سال هستی؟ 12. 12 خب هم 1 روزش هم نتونستی بگیری؟ گرفتم دینا روز. خب دیروز رو گرفته بودی روز جمعه را؟ خب چند ساعت گرفتی؟ چند ساعت گرفتی؟ از صبح تا شام. ما گفتم چند ساعتش گرفتی ها؟ خب بخیر باشی قربان. حالا خب امروز روزه نبودی؟ نه. خیلی دیگه سر کراچیت باش که ما تو سودای چوک باشه. صحیح؟ قبول؟ بخیر باشی. بسیار تشکر. اینجام رفیقا او در دست در کمر دستا گرفتی استاد هستی. خب بخور نه افطار که خوب هستی؟ سلام علیکم. نام چیست؟ بخیر رحمت الله هستم. رحمت الله هستی. روزه افطار کردی؟ نه تا والا. خب وقت یک کمک تا بالاست نه؟ بله خب بخیر باشی. ما گفتم این رقم چرت زدم میری استاد هستی خوردنی را که دیدی باید دایی تایم. نه آخر سعی کردم طرفش خوشم اومد. وقتم مونده یک چند دقیقه باش گفتم باش که یک دقیقه آزان نداد از ما یک چند دقیقه فرق میکنه. با این خیره. خب آزان کلش یک آزان است ولی باز یک کمی تفاوت داره. یک چند دقیقه مثلا یک دقیقه فرق میکنه. دیگه آزان یکی است. آزان یکی است. یک دقیقه تا بالا مشکل نداره ولی من نمیخوایم در او صحبت بکنم. ما باید به مذاهب احترام داشته باشیم. شکر بخیر باشیم. همین حق نداریم که گپ نه من خودت نه به خاطر که گفتم نمیتونیم اردیم نه حق نداریم. بخیر باشیم. کلش یکی است. بله فرق. بسیار زیاد تشکر. یک جان قدیم ما افطار میریم که خانه نزدیک است. بخیر باشه. خدا حافظ. چند دانه مونده کی نخوردم اینجا بولانی بیای کلتان بیاین خب سلام خوب هستی؟ بخیر هستی؟ جانک جور است؟ شکر تشکر. زنده باشی. خیرتی است؟ شکر سلامت باشی. چطور بود امروز؟ شکر از خدا مهربان است برادر. خداوند گفت تو حرکت کن من برکت میکنم. یک 80 تا آوردم از 80 تا یک 20 دانش مونده. خب این را خانه پخته میکنی؟ نه ولی از نانبایا میرم برادر. از نانبایا خودم شاگرد نانبای هستم. نانبای ما چپه شد بلند منزل در خانه خواب بودم. بیا برادر از بیکاری که میگه شال بگش خدا مهربانه بس بولانی سودا میکنم. خیر ببینیم. این او بدر شاگرد نانوایی هستی یا نانوایی از اونمونجا بولانی را میگیری میاری سودا میکنی باز با تو چقدر میته؟ با ما یک 200 روپیه میته. یک دم شام میم. خب 200 روپیه در کلش سودا کنی 200 میته؟ کلش 200 میشه. یعنی تو روز 200 میته اگه سودا شونه؟ یک دم شام از دیگه. هم یک چند ساعت هم یک ساعت دوره دیگه. 1 ساعت دوره. یک ساعت دم شام. خیر ببینی. اولاد هستی؟ 6 تا اولاد دارم.
دو تا یک زن و شوهر هستیم، 4 تا اولاد داریم، 6 نفر است. نام خدا 4 دانه اولاد خدا بانشان. خانه کرایی است از خود. والا خانه ما خو کرایی بگید که در بغل کوی پانتون خانه ما کرایی است، بدر میزی خدا مهربان میچلانه. باز دیگه اونجا زندگی میکنی از همین 200 روپیه باز. مزید 200 روپیه میچلانم، خدا مهربان است. خب یا خیر باشه، ما تو گپ میزنیم پسان سایز. چند دانه بولانی مانده؟ 18 دانه میکنم بچه گیرید. خب چند از دانه؟ دانه 20 روپیه. دانه 20 روپیه است. 3 4 5 6 7. خب حال بانش بچه کی نخورده چیزه؟ خب بگید. خلاص شد. چند دانه شد؟ 17 دانه ازش یک دانه خبرنگار داد 18 دانه. 18 دانه. 18 دانه. چند شد 18 دانه؟ 18 دانه 360 روپیه. خب بچه ها کلگی در خونشالا رسید سایز بلند بگه که ما بفهم اینقدر نگفتم دیگه ها؟ با خیر ببینی خدا کمت نکنه بخیر باشی یک دانه یک بولانی از طرف ما دیگه من اینجا آمدم گفتم باش که حال نگوین که بیادر تا اینجا آمد یک دانه بولانی به ما نخرید خدا خیرت بده ما هم که شما رو آواره بودم باز به ما هم کلانا میخرید خب یعنی ما تو کلانا که بر تا نگان چیز خرید بخوریم خب قصهش نباشین دیگه یعنی ما تو سر ما هم تیر شده ما حالا که شما رو میبینم اما تو به ما هم دیگرها خریده بود فهمیدی؟ خب کی بولانی هایش سودا کرده است؟ کلتان سودا کرد؟ هر کس بولانیش سودا کرد دستش بلند کنه از کی مانده؟ خب از تو دیگه کار است؟ شما چند دانه آورده بودی؟ ما 30 دانه آورده بودم. از تو چند تا؟ ای من 40 تا بود. بیشک کارکایتان دیگه چاوک است یک را. خوبه دیگه. خوش باشین. برین دیگه طرف خانه برین چی میکنین دیگه؟ بسیار تشکر. کاکا ما که اینه بر تو بولانی نرسید پیسه شویگی. اینه بر تو که نرسید پیسه شویگی. خب. تشکر از اینکه با ما هستین. میخواهیم که بریم کم پیشتر این طرف ببینیم که از رفیقا دیگه کی مانده است پارسال در اینجا. خیر ببینی که یک گلاس چای هم ندادیم. جور هستی؟ جور هستیم. بخیر هستی خیرتی؟ بیشی ما نگفتیم که بیادر. بچه ترس نیستیم. قربانتم. پارسال همیشه چند تا رفیقایت بود در سر کراچی شوخی کرده بودیم اگه یادت باشه. همیشه شیشته بودیم. اینجا شیشته بودیم نه؟ حالا کجاستی رفیقای دیگه؟ واخم میان دیگه سر سعود کار میان دیگه. خب امروز نامدن؟ نه امروز نامدن. خب پارسال زیاد بودین 4-5 نفر بودین؟ نامدن نگویش. نامدن. یک تعدادش رفتن ایران دیگه 3 نفرش ماندن اینجا. هم کسایی که رفتن نامش یاد داری بگو که اینا رو باز گزارش ببینن. یکیش شمسلا رفته که ما اینجا بود ساتری میکرد. شمسلا پارسالی. شمسلا بود. یکیش رفت دوباره پس آمد بود رد مر شد. رامش. حالا است با سر صبح شاد بیاد کار بیاد دیگه. شمسلا جان دیگه ایران رفت. والا ایران رفت. نه شمسلا جان اگه ما رو میبینی بیادر هر جا هستی جور و صحتمند باشی. ایلالایم که در پالیم هستک یا هم سلام میگه برات. بگو نام چی بود؟ سلام شمسلا. نام تو؟ آمد جان. نام ما و آمد جان یعنی سلام مردی ما را قبول بکو. نامای ما را برات گفتیم پارسال همی جایده بودیم. یار میگه سر زنده باشه کلا بسیاره. انشالله یک روز باز خاط سر خوردیم که شمسلا. انشالله بخیر باشی. چی کردین امروز کدام دسترخوان چیزی برای افطاری نکردین؟ والا امروز هم دیوالان نبوده که تنها بودیم نگفتیم بیا چی کنیم دیگه. بخیر باشی. ما روز یک کس را گفتم که دسترخوان گفت یک ذره یک نسبت به سال پیش یک ذره کم بغلی دسترخوان نیست. تو بیا اینجا در پالیم بیا. اما تو راست؟ نه او گفت خونه است خدا مهربانه. یا او گفت نیست دل ما جمع باشه. خوب هستی؟ خوب هستی خیرتی جان جورا بخیر هستی. تو هم پارسال که شمسلایش نمیجا نبودی؟ نه من اونجا از جای. بیش هستی؟ اونجا. چی کردی بسته کردی؟ حالا امروز مال نیافتیم دیگه. امروز بیکاری گری کردیم. بیکاری بود؟ امروز بیکاری. هیچ مال نآورده بودی؟ نه مال قیمت بود امروز نآوردم.
تو مارکت رفته؟ چی گپا بوده از مارکت بگو؟ میوه والا قیمتی بود دیگه. اونجا خریده نمیشه اینجا فروخته نمیشه. کاروبار گم است. یعنی بیخی بالا رفته؟ والا یک سبد رومی 700. یک سبد رومی 700؟ 700 در خود مارکت بود. چارک چند میشه؟ والا من نیم دیگه چارک تمام میشه دیگه ساعت تمام میشه. این ساعت که تمام شد دیگه سباتات 2 سیر داره. رومی ایرانی است. چارک 100 روپیه بسیار قیمت. والا تو ماه مبارک رمضان تو موسم اومده که در مارکت چیز پیدا نمیشه. یک سیر پیاز میگه 700 روپیه شده. پیاز خو 600 من خریدم. والا قیمتی شده دیگه. خیر قربانتان خوش باشین. حالا امروز که چی افطار کردی؟ بولونی هم میشه بود دیگه خوردیم کمکش مونده میخوری. نوش جانت. چای است چای. والا امی چای کس. اونا بیادر دیگه خو یک رقم سره کردم میره جور هستی. بخیر دستی خوبستی. مگم پارسال که تازی گپ زده بودیم. همینجا قسم که کردی هم شمسلا شوخی هم کردش. ای نبود. تو نبودی مگم؟ با بودم با. نام چی است؟ شفیق الله. شفیق جان از خودت چی است؟ از خودم جوس هم سودا میکنیم. جوس هم سودا میکنیم. حالا آمدی که دمی چراغ کامرا به در پیسا را سره کنی. چی کنیم دیگه نه؟ پیسا بته یک تاریکی بود به ما پیسه شبت مقصد پیسه لایت ها؟ بله میتین. چند شده؟ 20 پیسه زی. پیسه خودت انگار جداست چرا خم؟ چی میگی؟ نه نامزاد شدی؟ بله خدا شکر. والا قیصر تو شیرینی چپا شده؟ باید در خدمتیم. شک این بچه ها را یک میمونی بوده کلا گیره؟ چشم. برو میگه در شیرینی خب چرا؟ حال چند سال هستی که نامزاد شدی؟ اگر 35 باشیم. 35؟ باز دیگه شده چند سالگی میگیری؟ شاید با 40 کشایم با میگیریم. مگم همیشه هم تو طبعت خوش باشه. چه وقت عروسی میکنی بخیر؟ من تابستان بخیر میکنیم. هر کس ما را خبر نکنه باز دیگه چی بگویم دیگه؟ هر کس ما را خبر نکنه خانهش پر از گندم شد. خدا خیر است. باید خدمت بدوی. یادت نره مقصد ما را خبر کنی. خبر میکنم بس اگر دیدیم. اینمی آدم که کارت بتی بازی را من خبرش میگیرم. صحیح. تا صاحب کو بخیر. صاحب یا تو. خو برکت باشه در اون پیسه از لالای من. قربانتان. کاکایم سلام علیک. چی حال داری؟ ساعتت خوب است؟ جانک جور است؟ بخیر هستی؟ بخیر هستی؟ شکر بخیر باشی. چطور بود امروز کاروبار؟ خدا شکر خوب بود. همی روزه را که امروز گرفتی یگام تا میگه روزه تو را گرفته یا روزه تو روزه را گرفتی؟ از خودت کدامش بود؟ خدا قبول کنه که روزه گرفتیم خدا قبول کنه باشه. خودت روزه را گرفتی. یگام تا میگم باز تو را روزه گرفته. لا او رقم نمیفهمم. چطور که چای خالی میخوری کتنان؟ صحیح است دیگه یا ولی دیدم سر کراچی از زیاد نه. همین صحیح است دیگه. همین صحیح است؟ چرا دیگه چیزی نبود یا که دلت نمیشه؟ نیست حال فعلا نه. خب اما تو دلت شد که گلاس چای بخوری؟ گلاس چای بریم مادر خانه بریم نشد دیگه اینا این مونده امروز یک خانه برسانی. برسانی خانه. خب چقدر کیلا آورده بودیم؟ یک 2,500 روپیه. 2,500 کل شکر سودا شده دیگه. سودا شده. فعلا یک مانده یک 20,000 روپیه دیگه 20 روپیه مانده اینی مانده. خب یک 20. این چقدر است؟ یک 2 درجن است. یک 2 درجن چنده؟ درجن 600 و 50 میمیره که برابرش 50 خب یک کار میکنیم خدا کنم. پیش از اینکه ما یک گپ ما بگویم در قسمت چای و چاینک یک چیز پیشتر یادم رفت. گپ می بود که دمی افطار یک نفر 4-5 رقم نان که نباشه افطار نمیکنه. یک تا خرما افطار میکنه میگه نمی بس است. یکی از ناداری دیگه یک دسترخوان هم تو بسیار
مفشن و یک دسترخوان بسیار بیروبار. فضل خدا دیگه چیز است داره دیگه مخ علمی از زیاد واسه نمیرسه. از دارایی میشه. او که 5 رقم 6 رقم غذاش بر اختیار منه و مثلا عزیز پورایه. ما خیلی امیرم شکر میکشیم. امی که باشد از زندگی باز میشه نه؟ امی کل چیز از دستی میشه. از دستی میشه از دستی میشه. خیر باشه. اینمی کلام در جمع ما امروز هم برو وقت خانه. بخیر باشه. صحیح؟ بخیر باشه. بگی میگه کارم پرتو ما دیگه امروز دیگه چیز نخوردیم. ما 3 نفر همیشه کلا میخوریم دیگه توکل ما به خدا هم انرژی شو هم غذای مکمل است. اینمی کلام در جمع ما هر چی که از دیگه اگه خوب دارد سره داره خشره داره فرد و خیره یعنی نصیب داشت مونده دیگه ما از اون رقم ما این از اون مشتریای نیستیم زیاد دعایی باشیم هر چی که از ما پرتو به کبر هستیم. صحیح است بچه امروز کیله بخوریم. صحیح وقت مانده یا تمام است؟ خب دیگه بخیر پرتش باش که پیسم بتم. یعنی دو درجن بالاتر است یک دو دانه زیاف است. خیر یک شکر صحیح هم نیستم دو دانه زیاف. قربانم بسیار تشکر. اگه نباشه خیره. قربانت با عزت باشی. چند میشه؟ نه دیگه چیزی که هست. یک 20 روپیه دیگه بدید. نه ایران بگی. زیاد باشه. خیره. کاکای من دیگه وقت بره طرف خانه. 150 چقدر فایده کردی؟ 150 150 روپیه فایده کردی؟ تو چند دادم 60 روپیه دادیم؟ 150 روپیه در کل روز فایده کردی؟ در کل روز. در کل روز؟ در کل روز. 150 روپیه کمه؟ این پیسه تیل نمک روغن گاز کدامش هم میتی؟ دیگه کوک کار. بیا خیر باشه. قربانتم. من رفتم خدا حافظت. برو تام بخیر بری که امشب وقت خانه بری تا چه وقت اینجا بشینی؟ با امان خدا. بچه کس کیله میخوره؟ کاکا جور هستی؟ بخیر هستی؟ کیله گرفتیم. بخیر باشی. بسیار تشکر. بخیر باشی. کیله سلام کردم نگویم کاله یک سلام نکردم. شبم تیره تر شده مگر دل رشاد نمیشه که ما هم خداحافظی بکنیم. ما از اون طرف تکیه خانه امید چندول آمدیم به اسلام و این سرک که به طرف شاید شمشیره میره حالا خوشم از معلوم نمیشه دیگه. معلوم نمیشه نه؟ اما کم میگه معلوم میشه. رشاد یادت از پارسال یک سوپ خورده بودیم در ختم گزارش افطاری در امیس هم بود مگر اون آدم حالا نیست نه؟ میگم من پیشتر دیدم نبود. فقط در اینجا که مانده اینجا یک رفیق ما بود از پارسال که دوغ سودا میکرد. اینجا سینه جور هستی و خیر هستی؟ جان جور است خوب است؟ خیر است؟ جان جور است؟ خیر ساعت بخیر هستی؟ قربانت. چی گپ است؟ جان جو خیر است. بخیر باشی. کجا چی کردی دوغه؟ دوغ والا فعلا جمع کردم بخیر. وقت افطاری بود دیگه دوغ جمع کردیم دیگه وقت افطاری خلاص شد دیگه. جمع کردیم. جمع کردیم. جات خالی بود دیگه. والا این رقم خناجو نیست و ما نگاه نکنیم. خدا نکنه سبا دیگه سبا ان شاء الله در خدمت. قربانت ما اونجا بولانی گرفتیم. دوغ دیگه حالا یکی بیا کاکای نپالیم بیا چرا تو ترسیدی؟ نه او تو یک چیز نبود. دو قدمی هوای سرد خورده میشه؟ والا میخوره نه چطور نمیخوره؟ نگفتی یگان نفر هست که در گرفته؟ در گرفتگی ها زیاد هست. بخیر باشی قربان. خب امروز چقدر دوغ آورده بودی؟ والا همین امروز یک و نیم سر آورده بودیم. یک و نیم سر؟ جانا. کلش رفت بخیر؟ کلش شکر. یک چیز آمد؟ چیز غریبی شد آقا. امروز قناعت داری؟ قناعت دارم. همیشه ما قناعت دارم. نه بخیر باشی. امروز دیگه امشب خوبش خواد میاد. امشب ما را خر شو خوش میاد. مگر کار ما خراب باشه باز ما را خو نمیبره. نه ان شاء الله برن خو بر پیش دوستا رفیقا گشت گذار کنیم ان شاء الله. وظیفه ما چطور؟ نه واقعا نمیشه. نه آدم بسیار خوب آدم برنامه تون حالا همیشه سعی میکنیم بسیار
خوب برنامه است. یک رنج دیگه طرف میشه. عزت باشی. من میگم اگر زیاد کار کردن نمیتونیم، یک دقیقه که یک رفیق یک هموطن در پالی ما تبش خوش شوه میده کجا هسته میشه. کلام پاچه است. آی پارسال ما مبارک رمضان آمده این بعد بسیار در ارتباط بین ما همیشه بین در خدمتتان هستین دیگه. چی بین بسیار خوبه. خوش باشین، در کارتان برکت بخشیم. یعنی بچه هم از پارسال نه؟ حالا زاید جان. زاید جان پارسال همیشه بود که دوغه خوردیم یک رقم که ترشان بود. یک رقم چی اگان و چیزی که میخورید ترشی میکنه باز یک رقم تاثیر میکنه. واقعا اون بود همی. میجا بود که. نام خدا کلان آدم شید. جان انسان به یک حالت نمیمانه نه. گفتی اگان تا چی میگن؟ وقت زن از وقت زن شدن نه تنها که بگیری ها؟ نه تنها ساله شده و خیر میشه از جانا نه تا سال بخیر گپ جور است سه سر برنج بیادر دم بده که کل ما شما یک میله کنیم خبر نیستی خوشی کنیم یک بیادر دیگه مانده باز داشت از اون نوبت خاله یک جنب کته را پیشیدیم جنب کته است شیریم آجالا قربانت بیا بخیر ان شاء الله که میشه. شکر که جور هستی. این امسال بازم خبر تا که شیک واسکت داری آدم امیر و ما نمیتیم؟ نه حال من نگفتم که بکش بیا کال کشیده دفعه خیمه پوشیم میستایست؟ چطور است بچه؟ یکی جور شد کپی و کپی ما را جور کرد. قرآن برات خوب کنه بسیار استایلت برآمد. استایلم برآمد. استایلت برآمد. خب. قدمی کالا قدمی بسیار میزه. چطور از سایزش گفتی از ما؟ سایزش خیلی خوبه. خوبش هست یا نه؟ خب خیر. تو باش کمی کاکایم بیشتر آمد اینجا باز نگویه که ما آمدیم یک رقم. اسکرگریزی کرده. اسکرگریزی. خوب است. جورسی. جانک جور خوب هستین. روز سیوم بخیر سپاری شد. زنده باشی بدر. با حوصله بودیم. با حوصله بودیم. در کار، در خانه. در کار به کل چیز ان شاء الله. یگان تا باز در بیرو اگه بی حوصله بود. باز در خانه اونجا کتی انگا باز دوام میکنه در ملاقه جنگی و یک عالم گفت. نه باز کارا بعد از دیگه. ان شاء الله کو گفانی. نه ان شاء الله فضل خدا. مسلمان هر جایی که باشه تایید باشه ان شاء الله. روزه سرش کار نمیکنه بس از خدا. شکر که خوب هستی. زنده باشی. تشکر. ما خبرم وطنای ما را در سینما پامیر گرفتیم. برنامه‌تان رو می‌بینیم خوشحال هستیم بدر. خوب برنامه پر می‌کنیم بدر. هر روز می‌بینیم برنامه‌تان رو بدر. سر بلند. زنده باشی بدر. تشکر از کل شما. بیایید که ما خداحافظی می‌کنیم وقت امروز ما میریم بسیار خوش میشیم. والا نه. خداحافظ. خدا نگهدار. خدا نگهدار. بخیر باشی. حالا بگو واسکت ما بده. گپ نه صدقه سر دست خودت. قربان شم. فرصت گزارش ما تمام است. ما دیگر روز سوم در سینمای پامیر آمدیم بر شما از اینجا گزارش آماده کردیم. ما را از دعایتان فراموش نکنید. روزه و نماز همه هموطنای ما داخل بیرون هر جایی که هستن کسای گزارش‌های ما را می‌بینن به درگاه حق قبول باشه روزه و نمازشان. دیدی روز یک رفیق ما کامنت کرد گفت که ما اینمیالا گفت که گزارش تا می‌بینیم یک چایک سبز است چایک سبز الدار همراه میوه خشکا گفت ما اینمیجا یک نوشجان میکنیم. چقدر راست گفتی اما حدسه که زده بودی اما تو هست. خب اگه در سر کوچ ششتی نگه در سر توشک ششتی نگه چای میخوریم همیالا در آشپزخانه هستین یا افطار نکردین در هر جای کسین خوش آرام باشین. ما را از دعایتان فراموش نکنین. ما هم شما را فراموش نمیکنیم. تا فردا و یک بخش دیگه از کابل افطار و در وطن که باز هم محفی زمینی در خدمت شما قرار میدیم. خدا حافظ.